خیلی وقتها شما بافت‌های ژورنالی و تقسیم بندی‌هایی رو توی یوتیوب و اینستاگرام می‌بینید که براتون سواله که چطوری این تقسیم بندی‌ها اینقدر تمیز در اومدن و شما هر کاری می‌کنید نمی‌تونید به اون تمیزی تقسیم بندیتون رو در بیارید. دلیلش اینه که اون بافتکارها از شونه روسی استفاده کردن. توی این ویدیو قراره بهت بگم چه شونه‌ای رو برای ساخت شونه روسی باید تهیه بکنید و چطوری این شونه رو خودت درست بکنید. پس تا انتهای این ویدیو همراه من باش. شونه روسی یکی از مهمترین ابزارهای هر بافتکاریه و هر بافتکار حرفه‌ای باید یه دونه از این شونه ها رو توی وسایلش داشته باشه تا بتونه تقسیم بندی هاشو تمیز و مرتب در بیاره. تفاوت شونه روسی با شونه های معمولی تو چیه؟ در اینه که نوک این شونه ها همونطوری که میبینید کاملا تیزه و آروم آروم پهنای شونه زیاد شده و شما میتونید به کمک این شونه خیلی راحت طرح‌های ژورنالیتون رو انجام بدید. پس اگر دوست دارین روش ساخت این شونه و اینکه برای ساختش شما باید کدوم یکی از شونه‌های موجود در بازار رو تهیه بکنید، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باشین. برای ساخت این شونه‌های روسی شما باید اول یه سوهان ناخن داشته باشید. بهتره که سوهان ناخنتون از این بزرگا باشه که موقع کار کردن خیلی هم سرعتتون بالاتر میره و هم هی شونه از تو دستتون تکون نمیخوره و به دستتون آسیب نمیزنه. مورد بعدی دخترا شونه‌های پلاستیکیه. شما از کدوم شونه پلاستیکی میتونید برای این کار استفاده کنید؟ من یکی یکی شونه‌ها رو بهتون نشون میدم و میگم که کدوم شونه رو بهتره که برای ساخت شونه روسی ازش استفاده کنید. خب اولین شونه‌ای که میخوام بهتون نشون بدم این شونه‌های پلاستیکیه که اصلا مناسب کار حرفه‌ای نیست. تو بازار هم خیلی شما ازش میبینید و زیاده، ولی برای کار ما مناسب نیستش. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که اولا شما میخواید این زحمت رو بکشید، اون زمان رو بذارید این شونه رو روسی کنید که حالا میگم اصلا اون نتیجه‌ای که بخواید رو بهتون نمیده. دندونه‌های مناسبی نداره. یعنی دندونه‌هاش نه اونقدر درشته که به عنوان شونه دندونه درشت ما ازش استفاده کنیم و نه اونقدر ریزه که بشه به عنوان شونه دندونه ریزش ازش استفاده کرد. و سرش هم که دختر اصلا مناسب کار بافت نیست. یعنی سرشو که دیگه شما نمیتونید تیز کنید. اصلا مناسب کارتون نیست. انتهاش هم دخترها ببینید اینقدر ضخیمه و اینقدر پهنه، شما هم باید خیلی زمان زیادی رو بذارید و همین که خیلی پلاستیکش طوریه که با سوهان خوب از بین نمیره و تیز نمیشه و خیلی اذیتتون میکنه. پس اصلا مناسب کارتون نیست. اگر هم شما زمان رو بذارید و تیزش بکنید باز اون کیفیتی که باید داشته باشه رو نداره. ممکنه سرش حالت خراش بشه و موهای مشتری توش گیر بکنه. پس اصلا پیشنهاد نمیدم که این شونه رو برای ساخت شونه روسی استفاده کنید. اما شونه بعدی که من باز خیلی پیشنهاد نمیدم که این شونه رو هم برای کار حرفه‌ایتون استفاده بکنید، این شونه‌های پلاستیکی کوچولوئه که بیشتر کجا شما این شونه‌ها رو می‌بینید؟ هم به صورت تک می‌فروشن دخترها، هم زمانی که شما 3 تا شونه تهیه می‌کنید و یا این ابزارهای بافتمو رو تهیه می‌کنید، این شونه‌ها رو توش می‌بینید. یعنی یکی از این شونه‌ها همین شونه‌هایی که الان دست منه. اولا اصلا کیفیت نداره و به راحتی خم میشه و شما وقتی یه مدت باهاش کار میکنید میبینید شونه خمه. و اینکه این طول انتهای شونه هم خیلی بلند نیست و مناسب کار ما نیست. یعنی تو لاین بافتمون ما نمیتونیم ازش استفاده کنیم. به همین خاطر من خیلی پیشنهاد نمیدم که این شونه رو هم برای کار حرفه‌ایتون ازش استفاده کنید. اما اگر میخواین تمرین بکنید و الان این شونه رو دارید اشکالی نداره، میتونید روش تمرینتون رو بکنید، اما برای کار حرفه‌ایتون اصلا پیشنهاد نمیدم که این شونه رو تهیه بکنید. اما شونه‌ای که من بهتون پیشنهاد میدم برای کار بافتمو تهیه بکنید و خودتون روسیش بکنید این شونه‌های حرفه‌ایه. بذارید بازش بکنم. ببینید دخترا، برند این شونه تونی انگایه و معمولاً این برند شونه‌های خوب و حرفه‌ای برای حالا کار ما مخصوصاً تولید میکنه. اولا شونه‌ای که من گرفتم بالاش حالت ال داره که شما میتونید هم ساده پلاستیکش رو تهیه بکنید هم اینجوری الش رو تهیه بکنید و اینکه فوق‌العاده محکمه، اصلاً خم نمیشه و دندونه‌هاش هم خیلی مناسب کار ماه و ببینید چه دندونه‌های مرتبی داره و کاملاً ظریفه. یعنی بهترین شونه برای کار ماه. و اینکه انتهای شونه هم به اندازه کافی بلند هست و ما میتونیم برای کارمون ازش استفاده کنیم. اما چجوری این شونه رو ما باید روسی بکنیم؟ خب ببینید حالا طریقه تیز کردن و کار کردن با سوهان چجوریه. ببینید
اولا چند تا نکته بهتون بگم. شما برای تیز کردن بهتر انگشت اشارتون به همین شکلی که من گذاشتم پشت، حالا اون منطقه‌ای باشه که میخواید تیزش بکنید، یعنی پشت دم شونه باشه که بتونید کنترل کنید. نکته بعد این که دخترها شما همون 1 سانت 2 سانت بالا رو که نباید تیز کنید. شما یه مقدار باید اون سوهان کشی رو به سمت پایین هم بیارید که این آروم آروم حجمش زیاد بشه و یک دفعه اینجوری نباشه که نوک شونه‌تون تیز شه یه دفعه اینجا حجمش زیاد باشه. پس باید این شیب رو شما همچنان درست کنید و به صورت آروم آروم حجم این پهنای شونه‌تون زیاد بشه. پس به این نکته خیلی حواستون باشه. به همین علت من میام انگشتمو میذارم پشت شونه، خب، و میام چی کار میکنم؟ برمیگردونم دستم رو روی سوهان و شروع به کشیدن میکنم. یادتون باشه هی باید شونه رو توی دستتون بچرخونید دخترها. هی شونه رو باید بچرخونید که از همه طرف تیز شه. اگر شما فقط از یک طرف این شونه رو تیز بکنید، چه اتفاقی میفته دخترها؟ شونه‌تون هلال میشه. چون از یک طرف فقط سوهان کشیدید، این شونه شکم پیدا میکنه به یک سمت. وقتی شما هی دائم این شونه رو تو دستتون بچرخونید، ببینید تو دستتون هی بچرخونید، شونه همه طرفش تیز میشه و کارتون خیلی تمیزتر میشه. نگاه کنید روی سوهان منو ببینید، کامل داره شونه ساویده میشه. این شونه به راحتی این قابلیت رو داره که شما روسیش بکنید و اون شونه هایی که قبلا بهتون نشون دادم اصلا این قابلیت رو ندارن و شاید شما باید نیم ساعت 1 ساعت بتراشین تا تازه یه ذره این شونه بخواد تیز بشه. با انگشت اشاره‌ام شونه رو نگه می‌دارم دختر. زمانی که این شونه نازک بشه ممکنه شما اگر کنترلش نکنید با انگشت اشارتون بشکنه وقتی زیاد نازک بشه. پس حتما با انگشت اشارتون، خصوصا زمانی که دارید قسمت نوکش رو سوهان میکشید، خوب کنترلش بکنید. نکته بعدی، موقع سوهان کشیدن خیلی حواستون به نوک شونه باشه. حالت تراشه نشده باشه که موهای مشتری توش گیر بکنه. الان بذارید من اینو بیارم جلو. ببینید من گذاشتم روی انگشتم که کامل مشخص باشه. همونطوری که میبینید اصلاً تراشه نشده. تیزی رو شما تا کجا انجام میدین؟ تا جای این که به اون نتیجه دلخواهتون برسید و نوک شونه کاملاً تیز شده باشه که بتونید خیلی خوب اون تقسیم بندی های ژورنالیتون رو انجام بدید. این شونه خب برای بافت هلندی هم عالی میشه. چرا؟ چون علاوه بر این که نوک تیزی داره و شما میتونید تقسیم بندی های صافی بزنید و پهنای قسمت پایینش هم بیشتره و شما تو حجم زیاد موها و میخواید موها رو مثلا جدا کنید از هم، خیلی راحت، چون این پهنایشون زیاده، میتونید 2 تا دسته رو از هم جدا کنید و اذیت نمیشید. در صورتی که شاید توی شونه هایی که انتهاش فلزیه شما مشکل خیلی زیادی داشته باشید و نتونید موها رو از هم جدا بکنید به راحتی. اما شونه هایی که انتهاش پهنه این مشکل رو نداره. خب پس من تا جایی که نوکشونم به اندازه دلخواه برسه تیزش میکنم و قسمت پایینش رو هم مرتب میکنم، میام نتیجهش رو به شما نشون میدم. خب اینم نتیجه سوهان کشی من دخترها روی شونه. نگاه کنید من میذارم کف دستم که شما کامل تیزیش رو ببینید. چقدر خوب و ظریف تیز شده و به اون نتیجه‌ای که من خواستم رسیده. و همونطوری که میبینید تا پایین یه شیب خیلی ملایم داره، یعنی من سعی کردم مرتبش کنم و اون شیب رو تو کارم رعایت بکنم و کارم زشت نشه و نوکش رو هم کامل تیز کردم. شما هم میتونید به همین راحتی شونه‌های روسیتون رو درست بکنید. اگر آموزش‌های ما رو میپسندین حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و برای دوستای بافتکارتون هم ارسال کنید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. Free audio post production by alphonic.com